وای آبجی عزیزم، آبجی من چطوره؟ یکی بیاد به من بگه. وای خدا مرگم بده. کاش من حالم بد میشد اما آبجی مریض نمیشد. یه بار بذاری صورت آبجیمو ببینم. حالا حالش چطوره؟ وای خدا چیکار کنم؟ سری لطفاً برو با خاله حرف بزن. اینجا بیمارستانه. این سر و صدا باعث مزاحمت برای بقیه میشه. واسه خواهرش ناراحته، واسه همین گریه میکنه. خب یه گوشه‌ای گریه کنه. حداقل یه بار صورتشو ببینم. آبجی بیا بریم. دکتر، حالا حال مادرم چطوره؟ چیز نگران کننده نیست. یه حمله خفیف بهشون دست داده. بهشون دارو دادیم، از قبل حالشون بهتره. من میتونم ببینمش؟ الان نه، 1 ساعت بعد. الان تحت تاثیر دارو هستن. وقتی توی بخش منتقلش کردیم میتونید ببینید.